گفتیم حضرت علی به قول اصح 17 رمضان سال 40 هجری به شهادت رسید. از دستی یک عیده از خوارج گمراه، خوارج به لعنت خدا گرفتار گشته و او شخصی که این قتل به انجام رسانید عبدالرحمن ابن ملجم نام یک بی سعادت بود که انشاءالله بعد است. از حضرت علی وجهه به قول اصح، قولی که اکثر محققین اختیار کرده اند، 14 پسر و بر روایت 17 و بر روایت دیگر 18 دختر باقی مانده است. زوجه اولی حضرت علی ما و شما خوب میدونیم بی فاطمه زهرا است. نه، بی فاطمه زهرا پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم نوری ده چشمان خیش بی فاطمه را که از تمام فرزنداش بیشتر دوست می داشت به حضرت علی داد. این واقعه بعد جنگ بدر، بعد غلبه مسلمانان در جنگ بدر واقع شد. یعنی در سال 2 هجری حضرت علی با فاطمه ازدواج کرد. چه ازدواج شریفه! این زمانه بود که حالی مسلمان ها قدر قدرت توانایی نداشتند. این زمانه بود که نو دولت اسلامی طرحریزی و پایه‌گذاری گشته بود. زمانه بود که هنوز در مدینه منوره منافقان و یهودیان به نهایت زیاد بودند، شاید اکثر را تشکیل میدادند. از این خاطر جهازی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از برای بیبی فاطمه کرده است بسیار اندک بود، به نهایت اندک. و بیبی فاطمه هم مثل دخترای مسلمان امروزه گریه و ناله را نمی برداشت که برای من فلان خر، بسمدان خر، گوشوارم بخر، توق تیلام بخر، چیزی نگفته است. امام احمد در مسند خویش با اسناد حسن روایت میکند از حضرت علی کرم الله وجهه که جهز رسول الله صلی الله علیه و سلم فاطمه فی خمیل و قربه و وسادت ادم حشوها اذخیر. یعنی پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم با بیبی فاطمه همگی 3 چیز داد میگه. وقتی که به خانه من گسیلش کرد، جهاز بیبی فاطمه از همین 3 چیز عبارت بود: یک چادر، یک مشک و یک پالشتی که از چرم گوسفند تیار شده بود و در داخلش اسخیر نام یک گیاهی را پر کرده بودند. یعنی حشوش از اسخیر بود، نه از پخته و پر. و بیبی فاطمه هم یگان دعوا نکرده است، چیزی نگفته است، به دل جان قبول کرد. در بعض روایات ضعیف دیگر اومده است که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم همچنین به بیبی فاطمه یک سنگ دستاس هدیه کرد. سنگ دستاس آسیای دستی را میگن، شاید موی سفیدا بدونن، اگه ما و شما ندیدیمش راستی، لیکن موی سفیدا خوب میدونن. سنگ دستاس آسیاب سنگ خوردی را میگن که یک مشت یا 2 مشت جو یا گندم به او آرد میکردن، یکون چلپک میکردن یا یکون توگی میکردن. هم خیلی یک دستاس سنگ به دست براش هدیه میکند و یک طبق چوبی براش میته. یک جفت کفش نو داشته است، حضرت براش خریده بوده است، و یک مسواک چوب. به همه چیز 3 چیزی که ما بیان کردیم در بعض روایات ضعیف بعضیا باز 4 تا دیگر هم کوش کردیان. تمام جهاز بیبی فاطمه زهرا سیده زنای اهل جنت عبارت از همین 7 چیز بود. شیخ عطار یک قصه عجیب آورده است، قصه ازدواج بیبی فاطمه را با حضرت علی. اگه موضوع گپ است در تویا شاید ما زیاد میگیم در این موضوع، اما در مسجد بسیار کم صدا میدهد. حضرت میگه 3 مردان عالم مصطفی بود، ببین تا در راه دنیا کجا بود. چو اندر راه درویشی سر افراخت، قبای مسکنت را در بر انداخت. سروری تمام مردای عالم حبیب خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم است. اما شما میگه یک معاینه کنی ببینه که چی نوع زندگی
صاف و ساده داشت، چه نوع زندگی آزاده به یگان تکلیفی داشت. اسامه گفت سید داد فرمان که ابوبکر و عمر را پیش من خوان. حضرت اسامه ابن زید فرزند پسرخوند رسول الله صلی الله علیه و سلم زید ابن حارثه روایت میکنه که او را محب رسول صلی الله علیه و سلم میگفتن. حضرت همین اسامه را بسیار دوست می‌داشت. اسامه روایت میکنه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم روز امرم کرد که ابوبکر صدیق و عمر فاروق که هر دو به حیث منزله وزرای پیغمبر صلی الله علیه و سلم بودن، حکم وزیر داشتن، با اونو مشورت میکرد. حضرت امر کرد که هر دوشان از ایمان دعوت کن. چه پیش آمد ابوبکر و عمر نیز، پیامبر خواند زهرا را بدر نیز. بدو گفتا جهازت هر چی داری، چنان خواهم که در پیش من آری. وقتی ابوبکر و عمر حاضر شدند، حضرت صلی الله علیه و سلم قرة اعین خیش بی فاطمه را صدا کرد، گفت بچه جان من از همه بیشتر ترا دوست می‌دارم، اگرچه نوری چشم ای دل افروز، به حیدر میکنم تسلیمت امروز. برای جهازات بگی بیا، اگر چند تو نوری ده چشم من هستی، اما دختر باید شوهر کنه، من برات یک شوهری خوب اختیار کردگیم. به حیدر به علی رضی الله عنه بزنی میتونن. جهازات بیار. بشد یک سنگ دستاسان یگانه، برون آورد آن ساعت زی خانه. یکی کهنه حسیر از برگ خرما، یکی مسواک نعلین مترا، یکی کاسه زی چوب آورد با هم، یکی بالیش زی چرم میش محکم، یکی چادر ولیکن 7 پاره. همه آورد و آمد در نظاره. چادرش از مادری رحمتیش از بیبی خدیجه کبرا مادر میراث مونده بود است. تمامی بدش چه گرفته برو آورد از پیغمبر. پیغمبر خواجه انواع و اجناس، به گردن بر نهاد آن سنگ دستاس. ابوبکر آن حسیر آنگاه برداشت، عمر بالیش گرفت راه برداشت. حضرت سنگ دستاس در کتف مبارک شو گذاشت. ابوبکر صدیق پوریا را قطع کرد، زیر کش گرفت. حضرت عمر فاروق بالیش ده. اینا اگه نماینده های عروسان، شهمرد نمی نماینده های عروس، کسایی که از قفای عروس میره سرجیلو. پس آنگه فاطمه دخت پیامبر، بسر اندر کشید آن کهنه چادر. پس آن نعلین را بر پای خود بست، پس آن مسواک را بگرفت در دست. بیبی فاطمه چه آرا داد، تیلا نداشت، نخره نداشت. این در زمان بود که زرگری شاید ای زمان عصری ما بیشتر رواج یافته باشه. یهودی ها بسیار زرگرای ماهر بودن. مدینه منوره بازارای به نهایت کلانی فروش اشیای زری زرگری بود. ابو بیبی فاطمه گریه نکرد، ناله نکرد که من دختری پیغمبرم، یگان گوشپار ندارم، عیبو میکنن، فلانو میکنن. این گپا نگفت، چیزی داشت همراهش گرفت. اسامه گفت من آن کاسه آنگاه، گرفتم در کف برداشتم را. اسامه میگه من خورد بدم به من هم طبق رسید، طبق تای کش کردم و قطیشو راه کشیدم. چه پیش حجره حیدر رسیدم، زیگیریه روی مردم می ندیدم. همه علمم کرد میگه قد را تویا را می دیدم، ولیمه ها را می دیدم، زیفاف دخترها را می دیدم، بچی ناز عروس در بالای از سوار با زر جواهر آراسته. اما دختر پیغمبر صلی الله علیه و سلم پای پیاده به خونه علی میبریم با همین اسباب و انجام به نهایت ساده و عادی. پیامبر گفت ای مردی نکوکار، چرا میگیری آخرین قدر زار؟ حضرت رسول الله میگه متوجه گریه من شد. گفت یا اسامه چی در داری، چی گریه میکنی؟
بدو گفتم زی درویشی ای زهرا، مرا جان و جگر شد خون و خارا. ببین تا قیصر و کسرا چی دارد، ولی پیغمبر از دنیا چی دارد؟ کسی که خواجه هر دو جهان است، جهازی دخترش اینک عیان است. گفتم یا رسول الله عجب ناعدالتی، قیصر و کسرا که دشمنای خدا هستند با اون ناز و با اون نعمت زندگی میکنن، اما دختر حبیب خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم با این اشیای اندک خانه شوهر میروند. اسامه گفت، پیامبر گفت ای اسامه این نیز چه باید مرد هست، این هم بس ای چیز. یا اسامه گفت مادام که عاقبت کار عجله، همین هم خیلی گپای، همین هم حساب و کتاب داره، همین هم شکر طلب داره، شکرانه همین نعمت خدا را کردن لازم. شنیدی حال پیغمبر زمانه، تو میخواهی که گرداری جهانه. حال پیغمبر تا دیدی؟ تو در طلب دنیایی هزار یک بهانه میکویم. سوال میشود داملا اگر به ضرورت نماز جمعه را ترک کنی چی میشود؟ میگم اگر به ضرورت باشه انشالله مباح است، باکی نداره، اما همون ضرورتی تو چی است؟ میگه در روز جمعه یگون آدم میره نبیام در جای خودمانم سودا کنه، این ضرورت نمیشود. سبحان الله. خدای بزرگ امر کرد در قرآن اذا نودی للصلاة من یوم الجمعه فاسعوا الى ذکر الله و ذروا البیع. وقتی که آواز اذان جمعه داده می شود، وقتی منادی می شود که به جمعه بیاید، پس سعی کنه به سوی مسجد، به سوی عبادت خدا و تجارت بس کنه. نخواه همین برای تو بهانه باشه. این مردی عاقل میلش اگر نفست بدی کرد سحر کرد برمدی آخه بیمار داری ساعتی 10 بس کو، همون دکان تا ببند با پگر همون رزق روزی را خدا میتد. شنیدی حال پیغمبر زمانه، تو میخواهی که گرداری جهانه. و بیبی فاطمه زهرا به خانه شوهر نور برد، صفا برد، رحمت برد، نعمت برد. از دامانش فرزندای صالح برمدن که افتخار تمام مسلمانای عالم هستند. از نکاح بیبی فاطمه با حضرت علی به قول رایج 3 پسر 2 دختر تولد شده است. پسرها حسن، حسین رضی الله عنهما و یک پسر داشت است با نام محسن، به هر وجه در کتابای تاریخ آمده است و امام حاکم همین فرزند با نام محسن داشتنش در کتاب المستدرک ذکر کرده است و او در خردیش وفات کرده بود است. محسن و 2 دختر داشت، یکی با نام زینب و دیگر با نام ام کلثوم. همون دختری که حضرت علی با عمر فاروق رضی الله عنه بزنی داده بودش، ام کلثوم. در حدیث آمده است، امام حاکم روایت میکند و حدیث همچنین امام ذهبی در تلخیصش موافقت کرده است با امام حاکم، یعنی حدیثی صحیح است. حضرت علی میگه من از بس که جنگ دوست می‌داشتم، پهلوان بود. میگه وقتی که حسن تولد شد، پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم به حجرم اومد برای تبریک تهنیه، با آب دهنش تحنیکش کرد، آب دهنش در دستش گرفت، کامی امام حسن شیرین کرد. بعد پرسید که یا علی چی نامش گذاشتی؟ میگه گفتم یا رسول الله حرب، جنگی، جنگ دوست می‌داشتم. میگه گفت نه، این پسرک نازنین نامش حسن. گفتیم با چشم. وقتی امام حسین تولد شد، حضرت اومد برای تبریک تهنیت، گفت این فرزنده چی نام گذاشتی؟ بگه گفتم یا رسول الله حرب، خواهشت حرب کنم. گفت نه، نام ایکش حسین، صیغه تصغیر قطعی، ای خورد بود حسین. گفتم با چشم. وقتی میگه پسری 3 امام تولد شد، حضرت با اومد گفت یا علی این شعر بشرت چی نام کردی؟ میگه گفتم حرب. گفت نه، نام این محسن. گفتیم با چشم.
یعنی نامو را پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گذاشته است به این فرزندان. و دو دختر داشت، یک زینب که با نام زینب کبرا یاد می شود. برای غیر این زینب حضرت علی با دیگه زینب هم داره. و کلثوم. همین 5 نفر از بیبی فاطمه بود. یک نفرش در خوردیش وفات کرد، باقی مونده‌هاش همه به سن بلوغ رسیدن، از بلوغ هم گذشتن. خب تا زمانی که بیبی فاطمه زهرا زنده بود حضرت علی زن نگرفت، همه یک زن داشت. اما وقتی که بیبی فاطمه از دنیا چشم پوشید، حضرت با دست مبارک خودش گرفت، شستش، در کفن پیچاندش، در قبر ماندش. در مذهب امام اعظم ابو حنیفه وقتی میگویند که زن مرد، بین او و بین شوهرش افتراق به وجود می آید، جدایی، طلاق، و دیگر مرد حق نداره که دست به او زن برسانه یا یگان عورت زن ببیند. اما در دیگر مذهب‌ها شستن شوهر زن جایز است و دلیل اونا نیز همین عملی حضرت علی است. علمای ما در جواب میگویند که نکاح علی با فاطمه از دیگر نکاح‌ها فرق داشت. وقتی که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم علی را با فاطمه ازدواج کرد، گفت این زن ایتا است یا علی هم در دنیا و هم در آخرت. پیامبر صادق مصدوق گفته است. پس میگن نکاح به مرگ ختم نمیشه. و نیز یک حدیث روایت میکنن از پیغمبر صلی الله علیه و سلم که حضرت گفت کل حسب و نسب ینقطع بموت الا حسبی و نسبی. همه حسب و نسب با مجرد مرگ ختم میشوند مگر حسب نسبی من. ذریه شریف پیغمبر صلی الله علیه و سلم از همین بیبی فاطمه زهرا حساب میشود، از دیگر دختراش نه. اگرچه دیگر دختراش فرزندو داشتن اما از بیبی فاطمه صلی الله علیه و سلم. و وقتی که گفتن بیبی فاطمه از دنیا گذشت، حضرت علی گوران داشت، شبانه گورش کرده است. دختر صالحه را ببینه، زن صالحه را ببینه. گفت یا علی، من یگان مردی بیگانه را ندیدم در زندگیم، یگان مردی بیگانه مرا ندیده است، نمیخواهم که بعد مردن من ببینن. پس خودت غسلم ته، خودت به دست خود شبانه بر در قبر بمانم تا یگان بیگانه مرا نبینم. همین نوعم شد. بعدا حضرت علی زن گرفت، زیرا زن گرفتن سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. ولی بعضی مردای ما زنش از دنیا میگذره، بعد میگم چه کردی؟ بابا یا برادر زن نگرفتی؟ ولی سالی زن نبودم. سبحان الله. آخه مردک عیده نداره، مردک عیده نمیپایه مردو. و وقتی که زن گرفتن سنت تا سال دیگر خدا میدونه تو زنده هستی نیستی، چرا کاری خیر تأخیر میکنی؟ و متاسفانه فرزندا هم بسیار ننگکی شدیان، با یک ننگای بی‌معنی دارن. پدر بیچاره جرأت نمیکنه در نزد فرزنداش، خاصتا دخترها که بیچاره زن بگیره از برای خدا. خوب پدر را تیز خانه دار کنه، دعوا و جنجالش در خانه کم میشه و کم عیبالات و ایراد میگیره، در هر کار خوردگیری نمیکنه و همون زنی خودش آواره میشه و میره. و حضرت علی هم در او زن گرفت. یک زنی را با نام ام البنین بنت حرام کلبیه به ازدواج در آورد. و از ام البنین حضرت علی صاحب 4 فرزند شد، 4 پسر. پسر کلانیش عباس نام داشت. شاید عباسش ما شنیده باشه. عباس یک پهلوان تربیت شد، در جنگ کربلا کارنمایی‌های خیلی زیاد کرده است. فرزند دیگه‌اش جعفر، سومش عبدالله و 4مش عثمان. همه 4 فرزند از ام البنین بنت حرام. امام طبری در تاریخش بنت حزامش گفته است، نه که در اکثر تاریخ‌ها بنت حرام اومده است. یعنی نام خسری حضرت علی حرام بوده است، نه حزام. خب بعداً گفته پیغمبر هم تا زمان بیبی فاطمه را با یک زن اکتفا کرده بود حضرت علی. بعد وفات بیبی فاطمه یک چند زن گرفت. یک زن دیگر گرفت با نام لیلا بنت مسعود، لیلا بنت مسعود تمیمی.
از این زنم دو فرزند یافته است، دو پسرک. ولی درباره همین اویله هاشو کم میدونیم. ما فقط امام حسن و امام حسین هم میدونیم، یا کسی دیگر رو نمیدونیم. برای مفصل قطعی تو صحبت کرده استم. پسر با نام عبیدالله و پسر با نام ابوبکر، 4 فرزند ام المؤمنین بنت حرام، عباس، جعفر، عبدالله و عثمان در جنگ کربلا همه شهید شدند همراه برادرش حسین. فرزندای اویله دیمش لیلا بنت مسعود نیست، عبیدالله و ابوبکر در همین جنگ شهید شدند. از تاریخ نگارا فقط یک مورخ بسیار بزرگ است، امام واقدی، همو ادعا داره که عبیدالله میگه بعدتر کشته شد. عبیدالله را مختار ابن ابی عبید ثقفی کشته است، اما اکثری محققان میگن نه، عبیدالله را در کربلا شهید شد. و بعدا حضرت علی باز یک زن دیگری را به نکاح در آورد که نزد شما بسیار آشنا هست، اسما بنت امیس، که یک زمان زن جعفر بود برادر حضرت علی. وقتی که از جعفر عبدالله را تولد کرده بود، عبدالله ابن جعفر. وقتی که جعفر در حرب متشهید شد، اسما بنت امیس در نکاح ابوبکر صدیق در اومد، یعنی حضرت ابوبکر را خواستگاری کرد و از ابوبکر صدیق پسر به نام محمد تولد کرد. محمد فرزند ابوبکر که در بارش مفصل در باره حیات مماتش با شما صحبت کردیم. و بعدا حضرت علی اسما بنت امیس نکاح کرد گرفت و از این نکاح 2 فرزند به دنیا آمده است، یکی با نام یحیی و دیگر با نام محمد اصغر. محمد اصغر هر دو در جنگ کربلا شهید شدند. امام واقدی ادعا میکنه که میگه محمد اصغر از اسما بنت امیس نبود، از یک ام ولد بود، از یک کنیز حضرت علی بود. فرزندای اسما بنت امیس میگه کلانش یحیی نام داشت، دومش عون، همیده پسر داشت. شاید گپ امام واقدی درست باشه، اما اکثر محققا قول اول اختیار کردن که فرزنداش یکیش نامش یحیی بود، دیگری محمد اصغر. همچنین حضرت علی از یک کنیز از قبیله بنی تغلیب با نام صحبا ام حبیبه 2 فرزند می‌یابد، یک پسرک با نام عمر و یک دختر با نام رقیه. از میان فرزندان حضرت علی از همه دراز عمرتریشون همه عمر است. عمری که از ام ولد شده است، مادرش ام ولد بود، فرزند حضرت علی. به قول اکثر محققا 85 سال عمر دیده است، اگر چنده که ابن کثیر در البدایه و نهایه زعم کرده است که 35 سال عمر دیده است، اما قولش درست نیست. 85 سال عمر دیده است و نصف میراث حضرت علی را همه عمر گرفت. عاقبت الامر میراث بر بود. اکید ببینه نامو را اهمیت داده. گفتیم که از ام البنین یک پسرش نامش عثمان بود. از لیلا بنت مسعود یک پسر با نام ابوبکر داشت. از این کنیز از ام ولد پسر با نام عمر. اکنون ادعای اهل تشیع برادرای عزیز ببینه، این قدر کینه و قدرت این مردم دارن در میان اهل تشیع. اگر عدد شو مثلا همی 200 میلیون باشه، زعم دارن که در دنیا 200 میلیون اهل تشیع زندگی میکنه. یگان شخص را با نام ابوبکر یا عمر یا عثمان پیدا نمیکنی. سبحان الله، ادعای محبت علی میکنن، اینا محبت شو، اینا دروغ شو آشکار است. حضرت علی را ببینه فرزندان را چی نام گذاشته است؟ ابوبکر، عثمان، عمر. همین دلالت به چی میکنه؟ دلالت به محبت حضرت علی میکنه نسبت سه خلیفه راشدی برادرش که قبل از او گذشته بودن. اما افسوس، صد افسوس، امروز مینه سری مردم اهل تشیع چنان زهرگین کردیان که برای اونا را نام ابوبکر،
نام عثمان، نام عمر، نعوذ بالله نام منفور حساب میخوره. خدای نکرده اگر در ایران برای امروز هم میگن برادرها کسایی که از تجربه شو گذروندین نامت اگر عمر باشه همینقدر تفتیشت میکنن که جان تا لبت میارن. هنوز حضرت مولوی در عصر 13 میلادی ایگه پا ذکر کرده بود. حضرت یک قصه آورده است، میگه یک مرد بیچاره گرسنه بود است در شهر کاش ایران که اکثرش شیعیان تشکیل میکنن. نزد نانوای میآید برای نان خریدن. اگر نانوای نانو را کنده است ای تنور و میپرسش که برادر چی نام داری، اسم چیست؟ میگه عمر. ببخش میگه این نانو را یک سپارش کرده گیه باید بگیره برای یک برادر توی دوره ولیمه دوره، اون نانوایی برای اوجا بخر. بس صدا میکنه با همین برادر که نامش عمر است نام بته، حالا که اعلان میکنه پرولش گفته است میآید نزد نانوایی که ای که جانم میگه برادر دو نام خلاص شید ها فلان اون بای برا با نشونش میته ای دور صدا میکنه با همین برادر که نامش عمر ای نام بفروش. وقتی که نامش عمر ای میگه آمین الله اکبر تمام دید. نانه که یک دانگ قیمت داشت یک دانگ بیچاره روزی میشه و گشنه ایوخی با 100 دانگ بخره 100 برابر قیمتش نمیفروشنش. به حضرت میگه گر عمر نامی تو اندر شهری کاش کس نبفروشد با 100 دانگت نباش. افسوس صد افسوس این تفریق اندازی در بین مسلمان ها تا بکی. چی لازم است همه حیله و مکر نیرنگا از برای خدا. بسیار کاری نوجوان مردانه است قسم به خدا. کسایی را که دوستای پیغمبر بودن صحابه های بزرگ پیغمبر بودن امروز به حد دشمن گرفتن که در میان 100 میلیون شیعی یک نفری را پیدا نکنی که نامش ابوبکر باشه یا نامش عمر باشه یا نامش عثمان باشه. در مثنوی شریف مولوی روایت میکند شد محمد الپلوغ خوارزمشاه در قتال سبزواری پرپناه. شهر سبزوار یکی از شهرهای خراسان است و از قدیم الایام مرکز اساسی اهل تشیع حساب میخورد. محمد خوارزمشاه را همت میدونه شاه خوارزم، ای از سلاطین خوارزم است سلطان و بسیار پادشاه کلان هم بود. یک روز میره و سبزوار احاطه میکنه سجده آوردن پیشش کل امان حلقه من در گوش کن و بخش جان. وقتی مردم دیدن که زور شونه میرسه پادشاهی بسیار با حشمت است عسکری قوی داره اخیر از سرکشی و از شورش دست شستند نزدش آمدن که هر باج خراج میفرمی به کلم میگیریم فقط اکم جانامونو ببخش. امان پرسیدن گفت نرهانید از من جان خیش تا نیاریدم ابوبکر بپیش. گفتم یک شرط هم یک شخصی را با نام ابوبکر نزد من میاره که همین آدم نامش ابوبکر میبخشم تو نباشه همه تا از دم شمشیر میگذرونم. بس جوالی زر کشیدندش براه کس چنین شهر ابوبکر مخواه. کی بود ابوبکر اندر سبزوار یا کلوخی خشک اندر جویبار. خوابچه تیلاش آوردن که ما همیارا نوش جان کن حضرت لیکن اکه ایما طلب ابوبکر نکه ابوبکر در سبزوار چکار میکنن. این شهر شیعی های رو بتابید از زر گفت ای مغان هم بیاریدم ابوبکر مغان. گفت تیلاتو ای سر تمونه تیلاتو را قبول ندارم شرط همی ای هم یک ابوبکر آورده جان تو خلاص. خلق 3 روز و 3 شب بشتافتند یک ابوبکری نزار یافتند. همونجا بشی مردم عقب نته. رهگذر بود و بیمانده از مرض در یک گوشه خراب پرحرز. 3 شب و 3 روز جستجو کردن یک کاروانسرا یک ابوبکر یافتند. بیچاره کسل تسب تاوش بلند در یک گوشه خواه یک غریبی بیچاره
یک نفر از اهل سنت و الجماعه هم تگذشت میکرده است، کسل شده است، در همون کنجی کاروزرا مونده بود است. نزدش اومدن که بخی که در جان مدر اومد، یکی جان ما را تو میخری، بیا بریم به پیش سلطانه بگو نام من ابوبکر. گفت اگر من پای رفتن میداشتم یک لحظه در شهرتون میایستادم، شهر تو ایسر تو بونه. بعد یک زنبر کردن، در بالای زنبر بارش کردن، گرفتن آوردنش نزد سلطان محمد خوارزمشاه که این مردک ابوبکر جانشونه بخشید. از برای خدا این نوجوان مردی تا بکی آخه بادام که دعوای ولایت علی میکنه، دعوای محبت علی میکنه، علیوار رفتار کنه. از برای خدا علیوار رفتار کنه. فرزندای علی را ببینه، ابوبکر، عمر، عثمان ببینه. فقط نعره چی است؟ و حسین شاه حسین. گاه عباس هم میگن. از دهن یگان تا شنیده که بگه و ابوبکر، شنیده که بگه و عثمان. اگر چند اخی یا همراه برادرشو شمشیر در دست در میدان جنگ شهید شدیان، ای نامشو ایبا میکنن، از نامشو پرهیز میکنن. پس خطو قضاوت کنه برادرو. الحمدلله همه عقل فراست داریم که حق به جانب کی است؟ حق به جانب ماست، حق به جانب اهل سنت و الجماعه است. الحمدلله که تمام اصحاب بزرگوار پیغمبر را دوست می‌داریم، خاصتا او خلفای راشده. یک برادر ما قصه کرد که در ایران رفتیم، یک برادر حاجی داریم، خدا نگهبانش باشه، میگه خواستم که یک کوارتیر بگیرم اجاره، خانه اجاره، یک چند سال قبل از این. در اونجا میگه اجاره را توسط شهرداری میگیرن، به اداره شهرداری مراجعت میکنی، میوان همون کسی اجاره سپارم، شخص اجاره گیرم، همونجا امضا میکنن سند و اجاره میسپارن خونه را. یک زن آمد خانه را که اجاره میگیریم به مقداری والله اعلم $400 در یک ماه یا $600 در یک ماه. زن آمده که همه را نوشتیم تیار است، من امضا کردم، باید ابو زنه کم امضا کنه. گشت گفت آقا اهل تشیع هستید؟ میگه من گفتم الحمدلله اهل تسنن. گفت نمیتونی اجاره. کلمه گرفت پرتوف. پرسیدنش که چرا خانم؟ گفت اهل تسنن است، من علی را دوست دارم، من علی را دوست دارم، در این اجاره نمیتونم. یک بار نه دو بار، بعد حتی میگه به غضب اومدن، گفتن اگر یک نفر یهودی میشید اجارهش میدادی؟ گفت یهودی میشید میدادم، اما اهل تسنن نمیتونم. دیگه میگه غضبم بالا گرفت، تعصبم بالا گرفت. خانم میگه گفتم که خانه تا نمیگیرم نترس، پولو با پیشکی دادم، میگم $600، همون $600 هم ای خودت نصیبت کنم. نه که تو چه حق داری که ما را تحقیر میکنی؟ اینا علی را دوست ندارن، علی را نفرت دارن. قسم به خدا ما علی را ایت زیادتر دوست میداریم، علی را همین او دوست میداریم. آخه حضرت علی وقتی که محمد فرزند ابوبکر را به مصر اعزام کرد، فرستاد به حیث والی، گفت هشت در سرت بگی مردم تهجایی مصر، مردم قبطی که نصرانی هستند، اما اخوکم فی الخلق اما اخوکم فی الدین. مردم مصر یا برادرای دینی تا هستند، کسایی که مسلمان هستند، یا برادرای در خلقتی تا هستند که فرزندای آدم علیه السلام هستند، با اونا نیک معامله کن. این چی معامله است با یک نفر مسلمان میکنی؟ تا علی را دوست میداری؟ فرزندداری میگه گفتم خانم حاجرم بسیار بلای خدای دگر. بعد میگه بله، نامی بچهش بیژن، نامی دخترش پریسا. اینا گفتم محبتی تا علی. گرفتم میگه پاسپورت با قهر در زمین زدم تا بگی نامی فرزندای مرا بخوان. گفتم صدقه آدم دارید کنه. پسرم عمر، پسرش عمر است، نامی پسرش دیگر گفته است، خدا نگهش بدارم. دخترم خدیجه، دخترش خدیجه و فاطمه و خلیلم دارن، اما نامی عمر میگه خلوت کردم نگفتم. یا عمر جان در زبان من اومد، هرچی میگه نگریف پاسپورت نگاه نکرد، اگر عمرم میدید مو تلخش میکفید. حالا گفتم محبت که جو است. من دخترم خدیجه نام میکنم تا پریسا. علی را تو دوست میداری و من دخترم فاطمه نام میکنم تا دختر تا پریسا. علی را تو دوست میداری و من
عشقانه بود که همچه بلبل نالی، هرگاه که بمیری و ننالی عشق است. قسم به خدا گفتم میگم ما اهل سنت برای علی جانمون فدا میکنیم. صحابی بزرگی پیغمبر هست، خلیفه راشد ما هست، امام ما هست، جانمون فدا میکنیم، رنگش با حیله نمیکنیم. و هم برادر راست میگه، خدا هم شد راست کنه. بعد میگه پشیمان شد، گفت شما هم علی را دوست داره؟ و گفتم چرا نه، سبحان الله چخیل علی را میشه که علی را دوست نداری؟ بعد میگه که معذرت خواست، اما خونه را به اجاره داد. خب همچنین حضرت علی نبیره پیغمبر صلی الله علیه و سلم امامه بنت ابی العاص با روایت ابن کثیر اروا بنت ابی العاص بزنی گرفت. این همون دختره که خورده است، دختر زینب نبیره حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم که وقتی حضرت نماز میخوان می اومد بالای گردنش سوار میشد. حضرت وقتی که خواهی میشد میگرفت در کتفش سوارش میکرد. وقتی که بر رکوع میخواست بره اول کتفش میگرفت در زمین میمونده، بر رکوع و سجده میکرد. همون را حضرت علی نکاح کرد گرفت و از همین نکاح یک فرزند شد با نام محمد. این محبت محمد ببینه. یک برادر میگه که نام چی مونم؟ میگه محمد. میگه اما کی محمد نام داره؟ سبحان الله. حضرت علی را ببینه، محمد اکبر، محمد اصغر، ایش محمد اوسط ای. محمد اوسط نامش کردگی فرزندش. و این محمد اوسط هم در جنگ کربلا شهید شده است. یک پسر داشت با نام محمد ابن حنفیه پهلوان. در وقت جنگ های جمل و صفین وقتی صحبت کردیم با شما در مورد همو گپ زده بودیم، یا تو هست همو پسری که عبیدالله پسر حضرت عمر با جنگ یک به یک دعوتش کرده بود در حرب صفین. وقتی که پیش برومد حضرت علی گفت برگرد خودش رفت کو. محمد حنفیه، چرا حنفیهش میگن؟ مادری کنیز بود، امی ولد است. یک زن با نام خوله، این از قبیله بنی حنیفه بود. وقتی که خالد ابن ولید در جنگ های ریدت با مردمی همو بنی حنیفه جنگ میکرد، با همو مردمی که پیروی مسیلمه کذاب بودن، همه کنیز در عین تمر در دستش افتاده بود و همه نصیبی حضرت علی شد. و از همین نکاح پسر به دنیا آمد. از بس که محمد یکم که بود با نام محمد اکبر یادش میکنن، یا برای آن که به دیگرها آمیخته نشود به نام قوم مادرش میگیرن، میگن محمد حنفیه، از قبیله بنی حنیفه است. محمد حنفیه امر دراز دید، عاقبت الامر در طایف وفات کرد و جنازه او را عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما خواند. دیگر از فرزندای حضرت علی او چیزایی که در تاریخ معروف و مشهور است، یک دختره که بود است، مادرش بنت امرالقیس از بنی کلب، بنت امرالقیس کلبی. همون دختره که ذکر میکنن تاریخ نویسا که مایدهک بود است، 3-4 ساله. حضرت وقتی که به مسجد میرفت حضرت علی او را از دستکش گرفته و می آورد است. از خوردی طفلکا را تعلیم نماز میکردن، آداب و اخلاق تعلیم میدادن. در نزد مسجد بعد مردم کوکاوش میکردن، میپرسیدنش که من اخوالک، تقویای تو کیان؟ اگه از بنی کلب است. کلب اگر ترجمه کنیم از عربی سگ میشه، نه؟ همون کودکک میگفت است واه واه، یعنی حف کودکانی گپ زدن نمیتونه اساس. میپرسن تقویای تو کیان؟ تا کدام قوم ای تقوت؟ میگفت که از اگه بنی کلب گفته نتونه کودک حف میکرد است. مردم میخندیدن. قصه که همون دخترک هم آمده است. قصه کوتاه مجموعاً از حضرت علی 14 پسر و بر روایت امام طبری 17 و بر روایت ابن حجر عسقلانی در فتح الباری و در تهذیب و تهذیب 18 فرزند مانده است. 14 پسر و 18 دختر. وقتی حضرت از دنیا گذشت 4 زن از بعد خودش موند، 4 زن و 19 کنیز. خداوند رحمت مغفرتش کند که این خلیفه بزرگوار واقعا یکی از قهرمانای اسلام است. وقتی که حضرت از دنیا گذشت
فتنه ها اطرافش به نهایت زیاد شدن. در مسئله گروندنش با شما قصه کردیم و گفتیم یکی از همون فتنه ها آن بود که دشمناش روی راست و آشکار دشنام حقارتش میکردن، آشکار دشنام حقارتش میکردن، مذمتش میکردن. اما دوستانش، شخصانی خدا ترس خداجو، خاصتا اصحاب بزرگوار رسول الله صلی الله علیه و سلم، زبانشون از طعنه و ملامت حضرت نگه می داشتن. یک حدیث روایت میکند امام مسلم در صحیحش از عامر ابن سعد ابن ابی وقاص، میگه که حضرت معاویه در زمان حج با سعد ابن ابی وقاص ملاقات کرد. پرسید یا سعد ما منعک ان تصوب ابا تراب؟ ای سعد گفت من یک بار نشنیدم که تو علی را ملامت کنی. مردم وظیفه طلب نزد من میآیند در حق حضرت علی سخنهای ناجا بسیار میگن، یگان بار نه دشنامش میکنی نه حقارتش میکنی، چی چیز تو را باز میداره؟ چرا تو در حق علی یگان سخنی بد نمیگویی؟ حضرت سعد ابن ابی وقاص گفت اما ما ذکرت ثلاثا قالهن له رسول الله صلی الله علیه و سلم فلن اصبه ابدا. همه سه سخن در حقش پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفته است. هر وقتی که همون سه سخن پیغمبر به یاد میزنه حیات دارم، قسم به خدا گفت ملامتش نمیکنم. لان تکون عندي واحدة منهن احب الی من حمر نعم. اگر گفت یک تای همون سخنا را پیغمبر در حق من میگفت، از تمام دنیا و نوش نعمت دنیا برام بالا بود. وظیفه میگوی والله اوش وصف تعریفی که پیغمبر او را کرده است، سه وصف شب گوش خودم شنیدم، نیمی یکی همون را بر من میگفت از تمام نوش نعمت، از حمر نعم، از شترای سرخمویی که گرانبهاترین قیمتترین مال عرب است، برای من عزیزتر بود. معاویه پرسید که چی گفت است حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در حقش؟ گفت سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه شنیدم که میگفت خلفه فی بعض مغازیه، وقتی که حضرت غزوه میرفت، جنگ تبوک میرفت، حضرت علی را در جای خود خلیفه گذاشت. مقصد والی گذاشت، والی تعیینش کرد. در شهر مدینه باید یک نفر باشه که نمازی مردم بخونه، حکمای شریعت جاری کنه. حضرت علی از قفاش اومد، شیر خدا را در شهر مدینه همراه کودککا و زنکا موندیان. البته قهرش میگیره، ما باشه میگیم الحمدلله جون خلاص شد. در این گرمی، در این هوای تفسان، در این بی آبی، ای چی عذاب و مشقت است. آمد گفت گریان، در بعضی روایات اومده است که آبی دیدش جاری بود. گفت یا رسول الله خلفتنی مع النساء و صبیان. ای پیغمبر خدا گفت تو مرا در بالای همین زنکا و کودکا کماندیر مونده. آخی نخوش شما جنگ بره با ضد روم، ابر قدرت ترین دولت عصر، مرا خطی همین کودکا میمونی؟ حضرت میگه در جواب گشت گفت اما ترضا ان تکون منی بمنزلت هارون من موسی الا انه لا نبوت بعدی. گفت یا علی تو راضی نمیشوی که بعد من همچنانه که موسی هارون در جای خودش گذاشت نزد خدا به کوه طور رفت، در شهر مدینه باقی مونی به ولایت؟ فقط به همین قدر فرق که بعد من دیگه پیغمبری نیست، پیغمبری آخر ما هستم. تو به همین راضی نمیشه؟ اخی یک افتخاری بزرگ است. گفت یا علی و سمعته یقول یوم خیبر لأعطین الرایت غدا رجلا یحب الله و رسوله و یحبه الله و رسوله یفتح الله علیه. در روز جنگ خیبر میگم من به دو گوشی خودم شنیدم، وقتی که در 2-3 روز اول مسلمانان ناکام شدند و قلعه ناعیم ضبط کردن نتونستن، ما در این باره با شما صحبت کرده بودیم که وقتی غزوه خیبر برات بیان کردم،
حضرت رسول الله گفت فردا گفت بیرق در دستی شخص میتم که خدا را دوست می‌داره، پیغمبر خدا را دوست می‌داره و خدا و پیغمبر خدا نیز او را دوست می‌دارن. بعد میگه گفت ادعوا علیاً، حضرت علی را سراغ کرد که علی کو؟ گفتن چشمش درد میکنه. گفت بیارینش. فاوتی به ارمد، آوردنش چشمش ای شدت درد ورم کرده است، چر گرفته است. فبصق فی عینه و دفع الرایه الیه ففتح الله علیه. در چشمش میگه حضرت توفی مبارکش انداخت، همون لحظه چشم سالم شد. بیرق جنگی را در دستش داد و خداوند به دست او میگه قلعه نعیمه خیبر برای مسلمان فتح کرد. من امیره به گوش خودم شنیدم گفت که خدا و پیغمبر را دوست می‌دارد و خدا و پیغمبر نیز او را دوست می‌دارند. ولما نزلت هذه الآیه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فقل تعالوا ندعو ابناءنا و ابناءکم و نساءنا و نساءکم و انفسنا و انفسکم ثم نبتهل فنجعل لعنت الله علی الكاذبین. یک زمان نصرانی های نجران نزد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم به مدینه اومدن و ادعا کردن که دین برحق دین ما است و سخنهای پیغمبر صلی الله علیه و سلم قبول نکردن. حضرت گفت شما گمان میکنید من دروغ میگم؟ بیایید گفت فردا به صحرا میبرویم، شما هم نزدیکترین اشخاصتون بگیرین، منم اهل بیت خدمت میگیرم و میریم و در حقی هم دیگر دعا میکنیم که پروردگار دروغگو را در همینجا جزا بده. با آیه قرآن هستی نبتهل، در حق هم دیگر دعا میکنیم لعنت خدا را بر دروغگو بر کاذب طلب میکنیم. در ابتدا نصرانی ها قبول کردن. روز دیگر حضرت میگه، روایت همین سعد ابن ابی وقاص هم است، حضرت میگه صلی الله علیه و سلم همراه علی، همراه فاطمه و همراه حسن و حسین خارج شد به صحرا. نصرانی ها را گفت بیایید مباهله کنیم، بیایید لعنت خدا را بر دروغگو شما هم طلب کنیم. منم نصرانی ها ترسیدم، جرأت نکردم بیایم. همه چیزا را سعد ابن ابی وقاص گفت من با دو چشم خود دیدم و با دو گوش خود شنیدم، چه خیلی زبان من میگرده که حضرت علی را ملامت کنم. از قولهای صحیحی که به ما رسیده است حضرت معاویه هم به مرگ حضرت علی گریان شد. در تمام کتابای تاریخ اومده است. باور کنید همین تاریخ نویسا و سیاستمدار نبودن، حیله و نیرنگ نمیکردن، مثل این اهل تشیع امروزه تقیه نمیکنن. همین چی گپی که هست حقیقت می نویسن، ولی بعضی گپای می نویسن که اهل سنت و جماعت ما را خوشش نمیآید، اما مردکان ما حقیقت چیزی که می دونستن می نوشتن. میگم وقتی که خبری شهادت حضرت علی به معاویه رسید گریست. شب بود. زنش گفت آخه تو دشمن علی نبودی؟ بر ضد علی نمی جنگیدی؟ ای چی گریه است میکنی؟ گفت وای حق اینک لا تدری، وای بر تو میگه اینک لا تدرین، تو نمیدونی ما فقد الناس من الفضل والعلم والفقه. تو زنک مودروز عقل کوته، تو از کجا میدونی که مردم عالم نه فقط مسلمان ها چی فضل را دست دادن، چی منبع علم را از دست دادن، چی منبع فقه را از دست دادن؟ تو احمق تو چی را میدونی؟ اگر چند ما با علی عداوت ورزیدیم، اما من علی را یکی از فاضل ترین اشخاص روی دنیا میدونم، یکی از عالم ترین اشخاص روی دنیا میدونم. چرا با مرگ یک شخصی که اینقدر فضل دارد، اینقدر علم، اینقدر بزرگی دارد، من اندوهگی نشم؟ واقعا همون مردایی که بر ضد حضرت علی یک زمان مبارزه بردن، یک زمان در قشونهای مخالف ایستاده بودن، بعدها همه پشیمان میشوند. وقتی که در سکرات مرگ عمرو ابن عاص میرسد، در صحیح مسلم اومده است،
از ابن شماسه مهری میگه نزدش آمدیم، وقتی ما را دید میگه گریه زیاد کرد و روش طرف دیوال گردان، ما را نگه نکرد. فرزندش عبدالله اومد میگه گفت یا ابتا اما بشرک رسول الله صلی الله علیه و سلم بکذا، اما بشرک رسول الله صلی الله علیه و سلم بکذا. پدر جان گفت آخه ترا پیغمبر چی بشارت ها داده است، فلان و فلان بشارت ها را داده است، تو چی قدر گریه میکنی؟ الحمدلله تو مسلمانی، تو صحابی پیغمبر هستی، سبب گریه چی است؟ اوی مردم نزدی تو آمدین تا رو تا گردونده طرف دیوار. بعد میگه روش طرف ما کرد، اشکای دیدش پاکیزه کرد. گفت این افضل ما نعید شهادت ان لا اله الا الله و ان محمدا رسول الله. بهترین چیزی که ما تکرار میکنیم در حیات ما همین کلمه شهادت است. گفت و یک بار دیگه حضرت تکرارش کرد. بعدن گفت اینی قد کنت علی اطباق ثلاث، در حیاتم خدمت در 3 حالت دیدم، 3 بار معوضی هم دیگر شدگیم. لقد رأيتني وما أحد أشد بغضا لرسول الله صلى الله عليه وسلم مني. یک زمان یاد دارم که سرسختترین دشمن محمد صلی الله علیه و سلم من بودم، سرسختترینش من بودم. دوست می داشتم که یک علاج کرده و پیغمبر خدا را به قتل برسونم. اگر در همون حالت می مردم به یقین می دانم که من دوزخی می شدم، در دوزخ ابدالآباد می سوختم. بعدا میگه خدای تعالی اسلام در قلبم انداخت. هم ترجمه شو بگیم که دیگه وقت کم مونده است. نزد حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم اومدم، میگه گفتم یا رسول الله ابسط یمینک فلابایعک، دست دراز که دست دراز قطعی بیعت بکنم. عمرو ابن عاص یکی از سرکرده های قریش بود. پیش از فتح مکه در سال 7 هجری نزد حضرت رسول الله آمده ایمان آورد. میگه گفتم دست دراز که بیعت کنم. وقتی حضرت دستی مبارک شد دراز کرد، من دستم میگه کشیدم. حیران شد، گفت یا عمر چی دردت زده است، چی بلا داری؟ میگه گفتم اردت ان اشتریت، میخواهم یک شرط بگذارم. گفت چی شرط میخواهی؟ میگه میخواهم که گناهام ببخش خدا، این گناه من کردم، در جنگ بدرم در زیدی تو بدم، در جنگ احدم بر زیدی تو بدم، در جنگ خندقم بر زیدی تو بدم، میخوام خداوند گناهام ببخشه. حضرت میگه یک تبسم کرد، گفت یا عمر گفت آیا تو نمیدونی که اسلام تمام گناههای پیشینه را محو میکنه؟ آخه وقتی تو مسلمان شدی خدای تعالی همه گناهات میبخشه. آیا تو نمیدونی که هجرت از مکه به مدینه به خاطر خدا و دین خدا تمام گناههای پیشینه را همه را نیست میکنه، محو میکنه؟ آیا تو نمیدونی که حج گناههای بنده را محو میکنه؟ از همون زمان به بعد میگه عمرو ابن عاص از رسول الله صلی الله علیه و سلم محبوب تر کسی پیش من نبود. همین قدر احترامش میکردم و دوستش میداشتم که جرأت نمیکردم که سری نگاهش کنم. اگر حوزی میگه سوالم کنه که رسول الله صلی الله علیه و سلم چه شکل رنگ داشت، برای شما وصفش کرده نمیتونم، زیرا جرأت نمیکردم. چه خیلی که آفتاب از یاد دیده نمیشه و همون خیلی نگاهش کرده نمیتونستم. اجلالا اگر در همین حالت میمردم، امید است که خدای تعالی داخل جنت میکرد. گوش اگر در همین حالت میمردم، امید است و یقینی امید است که خدای تعالی داخل جنت میکرد. و میگه ثم ولین اشیاء ما ادری ما حالی فیها، بعد حادثه های به سرم اومد که دیگه من نمیدونم که احوالم چی میشیده باشه. همین حادثه های جنگ ها را میگه. جنگی که در صفین شد مسلمان بر ضد مسلمان، جنگی که بر ضد خلیفه برحق امام برحق کردن. اگر چنده توبه میکنه اما ببینه گریه هاش ببینه در وقت سکرات مرگ. من نمیدونم که احوالی من چی میشیده باشه، آیا خداوند این جرم و گناه ها را میبخشیده باشه یا نه. البته عمرو بن عاص و معاویه رضی الله عنهما اینا مجتهدا هستند. اذا اجتهد الحاکم فاصاب فله اجران
مجتهد وقتی که اجتهاد میکند اگر اجتهادش درست بروید 2 ثواب میگیره و اذا اجتهد فاخطأ فله اجر. اگر حتی در اجتهادش خطا هم کنه 1 ثواب میگیره. ما حقی دعوا و محاکمه اونا را نداریم، حوالهشون را به خدا میکنیم. ما اهل سنت و الجماعه میگیم که واقعا در تمام جنگایی که حضرت علی کرد بر ضد هر کسی که جنگ کرد حق به جانب علی بود، اما طرف مقابلش خدا کرده باشه معذورن، زیرا به اجتهاد حکم کردن، خطا کردن در اجتهادشو، اما انشاءالله معذور هستند. حضرت عمر ابن عبدالعزیز که الحمدلله مسجد جامع ما نام او بزرگوار داره خواب دید. عمر ثانی خواب دید، گفت در خواب صحرای محشر پیش چشمم آمد، مردم در حساب و کتابن. حضرت علی را میگه قطعی خصمش در آوردن، قطعی معاویه که خیش تباری نزدیک عمر ابن عبدالعزیز است، در آوردن. میگه بعد 1 لحظه حضرت علی با وقتی خوش با تبسم فراخ بر اومد، گفت قاضی علی حق به فایده من انجام گرفت، حق بر جانب منه قاضی علی. بعد چندین ساعت میگه معاویه در آب عرق گم، چشما از گریه ورم کردگی خارج شد، 1 آه کشید. وقتی ها آدم سبکتر شود گفت غفر لی، گناه بخشیده شد، خدای تعالی گناه ما بخشید. از همین خاطر ما حق نداریم که در حق اصحاب بزرگوار پیغمبر صلی الله علیه و سلم سخنای ناجا بگیم. زینهار 1 خطونه اول در همون جای همون بزرگا قیاس کنه، 1 قیاسا تقدیرا بگیره که اگر شما و ما میشیدیم چیکار میکردیم. در اون صورت دیگه زبانی غداری و زبان غیبت تا قطع میکنی و قیچی میکنی. خب واقعا وقت هم تمام شده است، در همینجا صحبت من انشاءالله به پایان میرسانم، اما زمان خلافت حضرت امام حسن ماند است. با همو 5-6 ماه خلافت امام حسن بعد خلافت نبوت که 30 سال به تمام میشود. از همین خاطر انشاءالله هفته آینده درباره زمان خلافت امام حسن 1 صحبتی شاید مختصر کنیم تا اینکه در 1 ساعت بود شود به همه انجامه. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. تیر محبتی که داره به مسجد، به علما، جمعی مراد و مقصوداش حاصل گردونه و خداوند در کسب کارش برکت عطا کنه. در حق برادر ما حاجی فروخ دعا میکنیم که پروردگار هر امیدی داره، هر آرزویی داره برآورده گردانه و سعادتی داره این نصیب و روزیش گردانه. در حق برادر ما قیام الدین جان دعا میکنیم که پروردگار در کسب کارش رونق ببخشه و پروردگار جمیع مراد و مقصوداش حاصل گردانه. در حق برادر ما مهربان دعا میکنیم، خواهرش بیمار بوده است، طلب شفا داره، پروردگار رو براش شفای کامل و عاجل عطا کن. همچنین به جمیع بیمارا، خواهرها و مادرها و دخترای ما پروردگار رو شفای کامل و عاجل عطا فرما. خب 1 برادر میگه در حق مادرم دعا کنید که در بیمارخانه خوابه، خداوند مادر تو و تمام مادرای مسلمان شفای کامل و عاجل عطا کند تا هر چیز زودتر به خانهشون به نزد اهل بیت فرزنداشو بازگشت کنند. خب 1 برادر میگه خب